الله، خدا هرچی داره مال خودشه. تو این دعاهای هفته، روزهای هفته، دعاهای دیگه داره که خدا هرچی داره مالک من غیر تملیکه، کسی تملیک نکرده به خدا اون چی که مالکه. اما معصومین هرچی دارن خدا تملیکشون کرده. با این فرق بله اشکال نداره. نه یه چیزایی ببینید نمیشه همه جا آورد. تو قرآن کریم خدا فرموده اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. حالا از مراجع تقلید بپرسید میشه به خدا بگیم یا زارع؟ نه نمیشه بگیم. خودش گفته ام نحن الزارعون، منافات نداره. اسماء الله توقیفیه، یعنی این دعای جوشن کبیر که 1000 تا از اسماء حسنای خدا داره یه دونش یا زارعنی. چرا؟ با اینکه خدا خودش فرموده ام نحن الزارعون، با اینکه گفته ام نحن الزارعون نمیشه گفت یا زارع. حالا این چیزا از همین قبیله.